دوستان عزیز درود. نشری نوبتی بر اثبات نماید. در ایتالیا کارهای بازاریش را میلان گرم کرده است. نزدیک به یک بارگی دو ترانسفر انجام داد. تیم میلانی نخست اوید گزارش نیمه‌نهایی مونسا وارن باندو بر عوض 10.2 میلیون یورو اعلان نموده. با این بازیگر شرطنامه مهلتش تا آخر ماه ایون سال 29 امضا کرده شد. در حالی که باندو رقم 38 گرفت، اسماعیل بناصر باشد از تیم میلانی در فرانسه ادامه مسند ورزشی میکند. بازیگری 27 ساله تا انجام موسم جاری از جانب مارسل به اجاره گرفته شده میتواند با ارزش 12 میلیون جمعی 3 میلیون یورو خریداری هم کرده شود. یک سوداکاری دیگری مربوط چمپیونات ایتالیا باشد به ناپولی داخل دارد. این دسته نوآ اکافور از میلان با ارزش 1.5 میلیون یورو به اجاره گرفت و آخر موسم میتواند بر عوض 23.5 میلیون یورو خریداری هم کند. نیاپولیتانی ها با همین همکاری ها را با شویتساری که این موسم 11 بازی در سری آ گذرانید و یک گل دیگر هم زده بود به راه میمانند. 2026 بر عوض 3 میلیون یورو تمدید کرده می شود و سپس البته امکانیت خریداری بازیگر اسپانی با نرخ 9 میلیون یورو هم در تابستان به دست می آید. خلاص که میلان کار می کند که مراتع 32 ساله را بعد 6 گل و 2 پرتافت گلی در 25 بازی هرچی تیزتر از دست جواب دهد، زیرا ابراهیموویچ هیچ نمی خواهد با نفران جنجالی به قول سر و کله زند. دو تغییرات کادری وابسته به چمپیونات ایتالیا مربوط اتلانتا و جنوا می باشد. دسته از برگامو دانیل مالدینی را از مونسا بر عوض 13-14 میلیون یورو خریداری کرد و نصف پول این گزارش به میلان می رود، زیرا این فوتبال بازی جوان از نسل مالدینی را ماز میلانی ها تربیت کردند. دانیل باید که در صف دسته از برگامو نیکولو زانیولو رفتگی و ادیمولا لوکمانی جراحت برداشته را عوض کند. پس از 3 گل و 1 ارسال گلی در 20 بازی این جوانی 23 ساله چطور آن دو پهلوان را عوض میکند؟ البته که زمان نشان میدهد. همزمان جنوا ژان آنانا را با امکان خریداری از بشکتاش به اجاره گرفت. سال 23 سابق نامزد به پرزیدنتی باشگاه استانبولی اقرار آمد که باشگاه با این بازیگر اشتباهاً شرطنامه امضا کرده است، یعنی که این بازیگر 25 ساله با نسب آنانا نیو به نظرش نفر دیگری با نسب آنانا باید به دسته‌شان می آمد. این بازیگر 25 ساله کامرونی پیشتر در صف دسته‌های لیل، باردو، لانس و مارسل برآمد می‌کرد. در آلمان اینتراخت فرانکفورت میشی باتشوایی را بر عوض 2.3 میلیون یورو از گالاتاسرای خریداری کرد و با بلژیوی شرطنامه مهلتش تا سال 27 امضا نمود. این موسم بازیگر 31 ساله که پیشتر در صف تیم‌های بروسیا دورتموند و چلسی هم برآمد می‌کرد، صاحب آمار 5 گل در 18 بازی چمپیونات ترکیه گردید. در فرانسه باشد مارسل اوازادار دفاعگر منتخب بوسنیا امار دیدیچ را با ارزش همگی 1 میلیون یورو با امکان خریداری 10 میلیونه به اجاره گرفت. دفاعگر 22 ساله منتخب بوسنیا و هرزگوینا از زالزبورگ آمده تا آخر موسم جاری در فرانسه میماند. دیدیچ این موسم در 12 بازی چمپیونات استریا 3 پرتافت گلی ارسالی هم دستگان نمود. خبری بازگشت نیمار به سانتوس برزیلی باشد. در این روزانه زمستانه ترانسفری با قول بازار فوتبالی را کافاند. این بعد آن اتفاق افتاد که باشگاه سعودی الهلال و نیمار بازگشتی تردیدند. او دست پرور سانتوس بوده. در این تیم وطنی 225 بازی گذرانید، 136 گل زده است، 64 ارسال گلی دارد و 6 جایزه نیز به دست آورده است. همین طریق بعد رفتن نیمار از الهلال و گرفتن 150 میلیون یورو از برای یک گل، برزیلی 32 ساله به دسته اولیه آمد. پیش از سخن سری گزارش‌های ترانسفری در ملک عربیان باید گفت که زینیت پتربورگ اوید گزارش پورای ویلسون ایزیدوری فرانسوی با ساندرلند اعلان نمود. ایزیدور هنوز تابستان سال گذشته از جانب دسته چمپیونشیپ به اجاره گرفته شد و اکنون باشد او با پررگی در دسته انگلیسی باقی میماند. و چمپیونات سعودیان باشد بر عوض 50 میلیون یورو وندرسون گالینو از پورتو رفته است. الاهلی سعودی هم از برای نیمه‌نهایی 27 ساله برزیلی اینقدر سوم را به ملال پرداخت نموده. خود گالینو این موسم
8 گل در 18 بازی چمپیونات پرتغالیا دارد. گل است که پرتغالی اگر کاری شایان هم نکند پولهای گران انیق در ملک عربیان در جامدان میزند. ولی النصر رونالدو باشد 77.13 میلیون یورو داد و جان دوران 21 ساله را از استون ویلا شامل تیم کرد. شرطنامه کاری میان النصر و دوران کلمبیایی 5.5 سال را تشکیل داده. او موسم جاری پرمیر لیگ انگلیا 7 گل در 20 بازی زده بود. خدمت بزرگی رونالدو برای بازیگران این دوران آن است که نفری را که از کفای خود به النصر میبرد تا 7 پشتش را با پول و مال تامین میکند. از جانب دیگر تا کجا این مردک خوب به مثال تالیسکا خدمت رسانی خوبی رونالدو در میدان بودن میتواند یا برعکس بهر دست دردی سر می شود. البته که همه این با مرور زمان نمایان می شود. این بود پایان برنامه ترانسفر در عمل. تنسیت و پولدار باشید.